سلام دوستای هنرمندم، ثریا نادری هستم و اینجا کانال خودتونه که پر از ایده های خیاطی و خلاقیت. امروز اومدم با یه آموزش فوق‌العاده دیگه، دوخت تاب یقه اریب. این تاب انقدر آسان و شیکه که خودتون هم باورتون نمیشه. پس اگه دوست دارین خیاطی رو یاد بگیرین و لباسهای قشنگ بدوزین، حتما این ویدیو رو ببینید. اگه این آموزش براتون مفید بود لطفاً لایک کنید و برای اینکه آموزش‌های بعدی رو از دست ندیم حتما کانال رو سابسکرایب کنید. روی سرشانه از این گوشه حلقه آستین به اندازه 2 تا 3 سانتی متر و از این گوشه حلقه گردن هم 2 سانتی متر میتونیم داخل بریم. این بستگی به این داره که ما میخوایم این قسمت سرشانه چقدر باقی بمونه. برای این طرف هم همین کار رو میکنیم. اینجا 2 سانتی متر به همین اندازه‌ای که اینجا داریم و هر اندازه‌ای هم اینجا جدا کردیم دوباره به همین اندازه‌ای که اینجا جدا کردیم اینو علامت میزنیم. این قسمت رو به این شکلی که میبینید تا زیر کارور تقریبا به صورت یک خط مستقیم وصل میکنیم و این دور ریزه. برای این قسمت هم همین کار رو تکرار میکنیم و این قسمت دور ریزه. از این خط وسط بالاتنه حدود 10 تا 12 سانتی متر میتونیم پایین بیایم، یه علامت میزنیم. حالا این 2 سانتی که اینجا داشتیم رو شکل هفتی که کمی حالت ملایم داشته باشه به این قسمت وصل میکنیم و اینو امتداد میدیم تا زیر حلقه آستین به این شکل. برای این طرف هم همین کار رو میکنیم به همین شکل. کمی ابتدا حالت ملایم، هفتی که حالت یک کم هلال ملایم داشته باشه و اینو امتداد میدیم تا زیر این قسمت حلقه آستین به این شکل. این قسمت که دور ریز بود قیچی میشه، این قسمت هم که دور ریز بود قیچی میشه. داخل یه قرا خالی میکنم. از خط سینه، از این خطی که به موازات حلقه آستین بود یه علامت اینجا میزنم. حدود 10 سانتی مترم از این علامت پایین میرم، یه علامت میزنم. گوشه این قسمت حلقه آستین رو به این علامت وصل میکنم. همین کار را برای طرف بعدی هم انجام میدم. حالا این قسمت دور ریز میشه، یعنی از روی این خط اینو قیچی میکنم، این قسمت دور ریزه. بعد از اینکه این قسمت رو قیچی کردیم اینجا ما یک فضایی به این شکل داریم که با ماژیک من اینو مشخص کردم. این قسمت رو یک کپی ازش برمیدارم، یک کاغذ روغنی روش میذارم به این شکلی که میبینید. اینو یک کپی از این قسمت مثلثی شکلی که اینجا داشتم برمیدارم. حالا اینو قیچی میکنم. این قسمتی که اینجا دارم رو به این شکلی که میبینید باز میکنم تا نوک این مثلث و از این هلال که تا روی حلقه آستین رسم کرده بودم اینو دور ریز میکنم و این فضایی که اینجا دارم این مثلث رو بهش اضافه میکنم به این شکل. اینو چسب میزنم که این مثلث به اینجا اضافه بشه. این قسمت که باقی مانده اینجا را تقسیم بر 3 میکنم. 1/3 را به حالت همین هلالی که اینجا دارم روی این قسمت یقه دارم به حالت همین هلال وصل میکنم روی این پنسی که زیر سینه اینجا دارم. این 1/3 بعدی رو هم وصل میکنم روی پنس کنفرماسیون به این شکل. حالا باید اینا رو عوضمان بدم. تا روی این پنس و میبندم. این رو هم عوضمان میدم. این پنس رو هم میبندم.
حالا یک کاغذ زیرش میذارم و این عوضمان ها رو روش منتقل میکنم. اضافه هایی که دارم رو قیچی میکنم. بعد از اینکه عوضمان دادم این خط وسط رو باز میکنم. بالاتنه جلو و حالا این قسمت هم قسمت بعدی بالاتنه جلو هستش که به این شکل دارم. همین رو تقسیم بر 3 میکنم، 3 قسمت مساوی. یک قسمت رو وصل میکنم به پنس کنفرماسیون، یک قسمت رو هم وصل میکنم به پنس زیر سینه. حالا عوضمان میدم. این پنس رو میبندم، اینم عوضمان میدم روی پنس کنفرماسیون. به این شکل اینم عوضمان. یعنی این محل که دوخت بخوره. حالا یک کاغذ زیر این میذارم دوباره و این عوضمان هایی که اینجا دارم رو به اندازه‌ای که میتونم عوضمان بدم اندازه هاشو در نظر میگیرم. اینا رو میذارم روی پارچه، زاپاس دوخت برشون میذارم. این قسمت که خط وسط جلو بود با این قسمت که خط وسط جلو بود علامت گذاری میکنم. این دوتا تا اینجا، تا این دو علامت به هم دوخته میشه. این قسمت هایی هم که اینجا ما داشتیم به اون اضافه کردیم، عوضمان دادیم، اینا رو هم علامت گذاری میکنم که این قسمت ها محل چین هایی که میخوره و برای این قسمت هم دقیقا همین کار رو میکنم. این قسمت ها رو میتونم برای چین ازشون استفاده بکنم. این دوتا قسمت تا روی این علامت به هم دوخته میشن. این قسمت حالت پیلی پیدا میکنه، روی این قسمت قرار میگیره و این قسمت هم که حالت پیلی پیدا میکنه و روی سرشانه قرار میگیره که الان دوختش رو انجام میدم. دوخت خط وسط جلو و دوخت پیلی های هر دو قسمت را که انجام دادیم سمتی از بالاتنه که روی سمت زیری قرار میگیره را هم در جایی که باید باشه میدوزیم. اونو پس دوزی میکنیم یا از دان فیکس استفاده میکنیم تا خط دوخت لبه های کار معلوم نباشه. کار دیگه ای که میتونیم انجام بدیم بعد از تکمیل کار دوخت قسمت جلو میتونیم قسمت جلو رو کلن آستری بگیریم تا هم پیلی ها سر جای خودشون ثابت و فیکس باشن و هم خط دوخت لبه ها معلوم نباشه.